تصور کنید شما تو خونه نشستید و صدای موتورگازی از آسمون میاد. اونم نه یکی نه دوتا بلکه 10 موتورگازی صداش از آسمون میاد. میرید ببینید چه خبره و با یک صحنه عجیب روبرو میشید. پهپادهای شاهد ایرانی که با پرچم آمریکا دارن روی سر شما پرواز میکنن. این اتفاق اصلا دور از ذهن نیست و آمریکایی‌ها رسما اعلام کردن. پنتاگون رسما گفت ما پهپاد شاهد ایرانی رو برداشتیم، کپی کردیم و اونو حداقل در حد اندازه 2 اسکادران به منطقه غرب آسیا یا خاورمیانه و مرزهای ایران فرستادیم. این یه اتفاق کوچیک نیست بلکه یک اتفاق بسیار مهمی است. حالا که تو این تحلیل بهش میپردازیم و شما خواهید دید این اقدام آمریکایی‌ها چه پشت صحنه و چه عواقب بزرگی داره اگر ایران غافل بمونه و نخواد راه حلی پیدا کنه. حتما تا انتها با ما همراه باشید و اگر دوست داشتید این ویدیو لایک کنید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیزان گرامی عضو کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با یک تحلیل دیگه در خدمت شما هستیم. حتما شنیدید آمریکا اعلام کرده به صورت رسمی که پهپاد شاهد ایرانی رو کپی کرده و اونو به خاورمیانه فرستاده یا غرب آسیا فرستاده. این اتفاق از لحاظ جنبه‌های مختلف خیلی مهمه. اونم آمریکایی‌ها و غربی‌هایی که تو رسانه‌هاشون تو 200 سال گذشته فقط ایرانو میکوبیدن، سرکوفت میزنن به ایرانی‌ها، سرخورده میکردن ایرانی‌ها رو، امروز رسما دارن میگن ما تکنولوژی پروازی یا پهپادی ایران رو کپی کردیم و می‌خوایم استفاده کنیم. اونم به صورت انبوه علیه دشمنی که یکی از مهمترین دشمنان آمریکا محسوب میشه. یعنی بر نداشتن ببرن مثلا توی آفریقا تو سودان 4 تا تو سر سودانی‌ها بزنن، بلکه برای خود ایرانی‌ها آوردن و خیلی مهمه. آمریکایی‌هایی که رسانه‌های غربی اجازه نداشتن بگن یک موشک درست حسابی ایران داره، میگفتن اینها آب گرم کنه، میگفتن اینها فتوشاپه. دوستان گلم تمام ذهنیت‌های قبلیتون رو بذارید کنار، با یک ذهنیت باز این تحلیل رو ببینید. ما ابرقدرت تسلیحات ساز نیستیم، اما یک هژمونی هستیم که تازه داریم احیا میکنیم خودمون رو و وارد این مرز شدیم، این منطقه شدیم، به نحوی که دشمنان ما اعتراف میکنن که پهپادهای ایران، موشک‌های ایران، تسلیحات نظامی ایران هم ارزان هستن، هم دقیق هستن، هم به درد بخور و تغییر دهنده بازی هستن. این عبارت دقیقی است که آمریکایی‌ها استفاده کردن، تغییر دهنده بازی ایران. چرا این کار رو دارن انجام میدن؟ چون دیگه از مرحله انکار گذشته. پیش از این اگر صحبت میکردیم ما سری نظامی نویس داشتیم، اینها میگیم نظامی نویس های بنگی. چرا؟ چون هر چیزی غرب میساخت میگفتن اینها خداست، عجیب و غریبه. هر چیزی شرق میساخت نابود بود. بدتر از اون اگر مارک میدین ایران روی اینها بود میگفتن اینها اسباب بازی. همین پهپاد شاهدو زمانی که اوکراینی‌ها سعی می‌کردن یه پروپاگاندای ضد ایرانی راه بندازن و اونو گسترش بدن، ایران اصلا مایل نبود زیاد شناخته بشه. چون یک بحث شما شناخته شدن در انظار عمومی دارید، خود جامعه جهانی اینو بشناسن، یه بحثی هم کارشناس‌های نظامی هر کشوری هست که شما تسلیحاتت رو بشناسن، اون فرق میکنه. چرا؟ چون شما وقتی عملکرد یک پهپاد ایرانی حتی با اسم دیگری در جنگ مشخص بشه، کارشناس‌های نظامی کشورهای مختلف میرن اینو بررسی میکنن، میفهمن مال ایرانه، میان سفارش میدن. ایران تا همینجا براش کافی بود، بیشتر نمیخواست بره جلو. اما چرا اینها رفتن یه دفعه گفتن پهپاد ایرانی، پهپاد شاهد ایران؟ چون میخواستن ایران هراسی در جنگ راه بندازن. اما از یک جایی به بعد دیدن نداره میشه تبلیغ. چرا؟ چون همزمان 7 اکتبر اتفاق افتاد، ایران وارد نبرد با اسرائیل شد. حالا همه چیز ناموسی میشه برای دنیا، حیثیتی میشه برای مردم دنیا. یک طرف یک داستان روایتی هست از یک زورگویی که هژمون غرب پشتشه، داره هر جنایتی میخواید رقم میزنه در فلسطین اشغالی. یک طرف بخشی از مسلمان‌های دنیا هستن که اتفاقا اینها همه شیعه هستن، برای دفاع از برادر اهل سنت خودشون وارد عمل شدن و هزینه میپردازن. همه مردم فطرتاً علیه ظلم سعی میکنن بایستن، موضع بگیرن. خب اینجا هم همین شد، اینها اومدن موضع گرفتن. حالا پهپادهایی که در اوکراین میگفتن بوفجیز مال ایران اومده داره اروپا رو نابود میکنه، میخواد اروپا رو به هم بزنه، مردم رو میکشه، یه دفعه اومد علیه اسرائیل استفاده شد و حالا دیگه تمام دنیا طرفدار اون پهپاد میشن. خب خیلی چیز مهمیه دیگه، نمیشد انکار کرد. اما انتظار نباید داشته باشید که اینها بیان روی قدرت ایران مانور بدن، مگر که بدونن آمریکایی‌ها، غربی‌ها که دیگه دوره ایران هراسی، سرکوفت مردم ایران، سرخورده کردن ایرانی‌ها جواب نمیده. این واقعیته. ببینید هر چقدر رسانه دست اینها قوی‌تر بود،
عملیات جنگ روانی که اینها انجام میدادن خیلی بیشتر بود. اصلا چیز عجیب و غریبی بود، خصوصا بعد از اومدن موبایل، شبکه‌های اجتماعی و چیزایی مثل این که روی کار اومد، همه چیز به هم ریخت. کاری کردن که مردم ایران از اون قشر نخبه‌ای که ما میگیم نخبه ایرانی ها هستن تا مردم عادی آرزوی مهاجرت به خارج رو داشته باشن، اونم کشورهایی که سرش به ترش اصلا نمیارزه، کشورهای اسکاندیناوی اصلا جای زندگی نیست، مگر کسایی که حالا اون شرایط مهاجرت واسهشون باشه، اون فرق میکنه. یه سری افراد هستن باید مهاجرت کنن یا بهتر مهاجرت کنن، 1% شاید تشکیل بدن این افرادو. کسایی که هیچی تو ایران ندارن، هیچ جایی نرسیدن، نتونستن برسن، خب یا نه یک زمینه‌ای دارن که میگن ما اگر بریم خارج از کشور، تو ایران این زمینه قابل رشد نیست، اصلا رشتمون اینجا نیست، نمیدونم سود آور نیست، میریم اونجا حالا تحصیل میکنیم، کار میکنیم اینا و بعد برمیگردیم. این قضیه جداست، این مهاجرت و داستان مهاجرت عادیه. اما ما یک موج مهاجرت به قول معروف رسانه‌ای داشتیم، یعنی هی می اومدن سلبریتی ها میگفتن ایران بوفه اخ فلان و بهمانه، بلند شید برید خارج. از هر نقطه‌ای که فکر کنید اینها میتونستن ایرانی ها رو اونجا بفرستن، اومدن تبلیغ کردن، از قبرس مسخره بگیرید تا کشورهای اسکاندیناوی و بقیه کشورهای مثل کانادا که پوست تو طرفو میکنه، همشون. وقتی شما می اومدی، من یادمه سال 96 به هموطنامون وقتی میگفتی آقا تو رو خدا تو که میرفتی اونجا داری با من صحبت میکنی میگی اینجا جای زندگی نیست، بیا همین رو تو شبکه اجتماعی به مردم بگو، اصلا صورتتو ننداز، بیا صوتتو بذار. میگفت نه میترسم. چرا؟ چون ایرانی های دیگه میریزن سرم. یعنی میخوام بهتون بگم اون جنگ روانی و رسانه‌ای کاری کرده بود که یک ایرانی جرئت نداشت حقیقتو بگه. خیلی مهمه اینو گوشه ذهنتون داشته باشید، خیلی مهمه. خب حالا این فصل گذشت، بعد از اون که رهبر ایران اومد دستور داد آقا بیاین به صورت آتش به اختیار کار فرهنگی کنین. چرا؟ چون دولت حسن روحانی تعطیله، از مقامات کشوری، لشکری، نظامی، اصلا کل ایران مقاماتش چیزی بیرون نمیاد در وقت جنگ روانی. آموزش ندیدن، سوادشو ندارن، ارادهشو ندارن، خواستشو ندارن. شما بیاین وسط. اینجا بود که خود مردم ریختن وسط و کار بزرگی رقم زدن. همون کاری که مردم شروع کردن و بعد از سال 1401 دیدن چه اتفاقاتی ممکنه بی‌تفاوتی در مقابل جنگ روانی رقم بزنه، باعث شد که امروز ورق برگرده. فعلا جامعه نخبگان ایران داره برمیگرده از مهاجرت. خیلی آگاه شدن. یه نمونهش در جنگ روانی علیه تسلیح سازی ایران هم همینه. اینها خیلی تلاش کردن تو 200 سال گذشته ایران رو بکوبن، اما تو این دهه اخیر خیلی تلاش کردن بگن اسباب‌بازی ایرانی ها باور نکنن به قدرت ملی و استقلالی که دارن، اما نتونستن کاری پیش ببرن، مجبور شدن اعلام شکست کنن. این رفتار آمریکا اعلام شکسته، وگرنه هیچ عقل منطقی نمیگه آمریکایی‌ها بیان از پهپاد ایرانی تعریف کنن که ایرانی ها اون پهپاد رو هم بفروشن، هم تمام دنیا بگن آقا آمریکا یک ابرقدرت دنیاست. درست نسبش الان به هم ریخته، اما این در جامعه نخبگانی پذیرفته شده. در جامعه عادی بشریت همه میگن هنوز آمریکا ابرقدرته و منتظرن بیاد یک معجزه‌ای رو کنه و دنیا رو برای خودش برداره. اما اینجوری نیست دیگه، تموم شد. حالا چرا این کاری داره میکنه؟ یه دلیلش این هست که آمریکایی‌ها نیاز به ابزار سلاح و ابزار جنگ دارن. تعارف رو بذارید کنار. آمریکا در زمان صلح دیگه نیست. ببینید یک نظم جهانی داریم، یک زمانی دوره‌ای هست، یکی از اون دوره چارگانه که قبلا خدمتتون عرض کردم، جنگ جهانی دوره اول، رقابت کشورهای پیروز یا هژمون‌های پیروز. بعد از جنگ دوره دوم، کشور یا اون هژمونی که بر همه اینها غلبه میکنه و میاد نظم جهانی رو پیاده میکنه، حالا یکی دوتا میشه دوره سوم. دوره چهارم که یه دوره چهارم اون زمانی هست که اون نظم جهانی ضعیف داره میشه و از بین میره و دوباره تاریخ تکرار میشه جنگ جهانی. همین الان ما در دوره چهارم هستیم. تو این دوره خاصه که شما میتونی هسته‌ای بشی و قصر در بری، تو این دوره خاصه که شما میتونی تبدیل به یک هژمون بشی از یک کشور منطقه‌ای. خیلی مهمه، کشور قدرت منطقه‌ای. حالا تو این دوره چهارم دیگه نظم آمریکایی وجود نداره، از بین رفته و نابود شده. خصوصا بعد از روی کار اومدن ترامپ، عملا آمریکا خودش یکی از کسایی بود که این نظم آمریکایی داشت نابود میکرد. دلیلش چی بود؟ دلیلش همین بود که بدهی‌هایی که داشت، اون قوانین و قراردادهایی که داشت بهش فشار می‌آورد و باید زیر میز می‌زد. خودش داره این نظم نابود میکنه. خب حالا وقتی که دوره این نظم جهانی وجود نداره، دیگه بحث تسلیحات فرق میکنه با دوره‌ای که نظم درش هست. خیلی دقت کنین.
زمانی که نظم در دنیا باشه یه سری قوانین هست. مثال عرض میکنم، قدرت ها میان میگن آقا ما تسلیحات هسته‌ایمون رو کاهش میدیم، موشک‌های غار پیمامون رو کاهش میدیم، جنگنده های بمب افکنامون رو یه جایی میذاریم که ماهوارا همدیگه ببینن. خب یه قوانینی هست. اگر کشوری حمله کرد به جای دیگه ما میریم جمعش میکنیم. خودمون هم خواستیم حمله کنیم، بالاخره یه چارچوبی در نظر میگیریم، یه بهانه‌ای پیدا میکنیم، سلاح شیمیایی میاریم وسط، یه بحثی پیدا میشه میریم. یعنی خرط و خر نبود، معذرت میخوام اینو میگم، ولی غیر از این جمله وجود نداره که بتونه معنی برسونه. اما در دوره نظم جهانی از بین رفته دیگه اینها نیست. تسلیحات این دو دوره هم با هم فرق میکنه. در زمانی که نظم هست، کشور یا هژمونی که ثروتمنده میاد تسلیحات گران قیمت میسازه، میاد از اوج تکنولوژی خودش و سرریز تکنولوژی خودش استفاده میکنه، قدرت نمایی میکنه، میاد جنگنده میسازه، 1000 تا آیتم عجیب غریب داره، عمود پرواز فلان بهمانه و پوزشو میده. تو جنگ هاش هم استفاده میکنه، اما میدونید جنگ ها محدوده، چون با ابزارهایی که داره شورای امنیت 1000 تا کوفت زهرمار دیگه میاد جنگ ها رو مدیریت میکنه، کنترل میکنه. اونجا دیگه گرانی جنگ ها معنا نداره، میاد پولش از کشورهای عربی میگیره، از گاوهای شیردهش میگیره. ولی در زمانی که نظم دنیا داره از بین میره و جنگ های جهانی شروع میشه، همه چیز عوض میشه. شما نیاز به تسلیحات ارزان داری، چیزی که آمریکا امروز نداره. صنعت تسلیحات سازی آمریکا به خاطر شرکت‌های خصوصی که بوده، اینها بسیار گران قیمت بودن. این شرکت‌ها اعمال نفوذ می‌کردن، لابی داشتن در کنگره، محصولاتی به آمریکایی‌ها یا به ارتش آمریکایی‌ها می‌فروختن و به اروپایی‌ها که در اوج گران قیمت‌ترین حالت خودش باشه. حالا آیتم بهش اضافه می‌کردن برای پول بره تو جیب خودشون. پولش هم مشکل نبود، آمریکایی‌ها میداد. اما وقتی جنگ میشه و جنگ گسترده میشه، نظم از بین میره. فقط و فقط در زمان بی‌نظمی قدرت نظامی شماست که حرف اول و آخر میزنه. این حرفایی که میگن جهان گفتمان هاست، آینده فردا فلان، اینا بریزید دور، اینا مزخرفه. رهبری گفت یا طرف یا خائن یا احمقه. در دوره‌ای که نظم دنیا از بین رفته، تسلیحات نظامی، قدرت نظامی شما حرف اول و آخر میزنه ولا غیر. در جنگ 11 روزه دیدید دیگه شما. من میگم 12 روز، چون یه روز قبلش هم یه اتفاقاتی افتاده بود، اینها هنوز رسانه‌ای نشده. اما تو این جنگی که اتفاق افتاد شما دیدید اگر ایران موشک نداشت، دفاع نمی‌کرد، امروز ما شخم زده شده بودیم. یا جای دیگه، یا روسیه اگر پهپاد ایرانی براش نمیرفت، یا صنعت نظامی خودش رو عوض نمی‌کرد از صنعت شوروی پایه به صنعت نظامی دیگری که میخواد روی قیمت کم مانور بده. خیلی جاها هم نتونسته، روی موشکی نتونسته، پهپادی نتونسته، هنوز اومد از ایران خرید کرد. خب آمریکایی‌ها مجبورن به این سمت برن، چون در جنگی که داره رخ میده زمان معنا نداره. ممکنه 10 سال طول بکشه، ممکنه 3 سال طول بکشه، ممکنه بعدش جنگی داخلی در آمریکا پیش بیاد، ممکنه نیاد. اصلا هیچ چیزی معلوم نیست. خب اینجا همه چیز عوض میشه، معادلات تغییر میکنه. شما نیاز به اسلحه ارزان داری. آمریکایی‌ها رفتن سراغ تسلیحات ارزان و مجبور شدن شاخر ایرانی رو بپذیرن، چون این مدل جواب میده. جواب داده و دیدن. فرصت تست امتحان ندارن اینها. غربی ها زمان ندارن، هیچ کس نداره امروز. هر کسی از گذشته برای خود زیرساختی ساخته باشه، نیروی نظامی ساخته باشه، امروز استفاده میکنه. امروز کشورهایی مثل آلمان، ژاپن، کره جنوبی دیدی میگن 100 میلیارد دلار من بودجه میذارم، میخوام از نظر نظامی خودم آپگرید کنم، به روز رسانی کنم. اینها به جایی نمیرسه. چرا؟ چون در بخش سخت افزار نظامی شاید بیان 4 تا وسیله بخرن، بسازن، بزنن اونجا، اما در بخش نیروی نظامی، آموزش رزم، اینها به جایی نمیرسن. ارتشاشون ابتر میمونه. و اگر میبینید آمریکایی‌ها بهشون اجازه میدن که برن به سمت خریدن تسلیحات جدید و ساخت تسلیحات جدید، بابت اینه. وگرنه نظم آمریکایی در ناتو اجازه نمیده غربی‌ها بخوان رشد کنن، چون رقیب آمریکا میشن. اینها باید دربست در اختیار آمریکایی‌ها باشن. آمریکایی‌ها از انرژیشون رو بگیرید تا غذاشون، تا تسلیحات نظامیشون رو تامین کنن. چرا؟ چون نوچه آمریکا بمونن و در نهایت در بهترین حالت بشن زمین سوخته درگیری هژمون آمریکا با هژمون‌های شرق، مثل اروپا، مثل ژاپن، مثل کره جنوبی که در آینده رخ میده. حالا آمریکایی‌ها چرا برداشتن آوردن این پهپاد تو مرزهای ایران؟ ببینید در جنگی که علیه ایران رخ داد، اینها با آیتم یا به قول معروف اون کلید غافلگیری وارد شدن. تسلیحات، ریزپرنده هایی که در داخل ایران بود تونست برای اینها یک امتیاز بشه. هک سیستم پدافندی ایران شد برای اینها یک امتیاز که تونستن غافلگیری رو رقم بزنن، پرونده‌های ما رو شهید کنن. در غیر این صورت پهپادهاشون که هیچی، پرنده‌های نظامیشون که هیچ غلطی نمی‌کردن. قبلا هم رخ داد
جنگنده هاشون بعد از عملیات وعده صادق 2 ایران، اینها اسرائیل و آمریکا جنگنده هاشون بلند شدن اومدن سمت مرزهای ما. ایران پدافندش درگیر شد، فرار کردن، رفتن نقاط ضعف ما رو شناسایی کردن، وارد شدن. مهمترین نقطه ضعف ما نفوذی‌های داخلی بود و اون بحث ریزپرنده. ایران داره نفوذی‌های داخل جمع میکنه میذاره کنار، میمونه ریزپرنده ها. دیگه در داخل ایران آن گونه که قبلا بود نمیتونن از ریزپرنده استفاده کنن، مجبورن استفاده پهپادی داشته باشن. و چه چیزی بهتر از یک پهپاد ارزان قیمت شاهد که در تعداد بالا شلیک بشه. چرا؟ چون محیط جغرافیایی ایران گسترده است. در محیط گسترده جغرافیایی ایران شما اگر تعداد زیادی پهپاد بفرستید برنده هستید و برای ایران هم مشکل ساز خواهد بود. اینها با پهپادهای ما جنگیدن در عملیات بعد صادقی، یک جنگیدن و دیدن که پهپادهای ایرانی خیلی سخت مهار کردنشون. اصلا مهار این دست پهپادها با جنگنده 5-6 تا کشور غربی با عربی جمع شدن، جنگنده هاشون رو بلند کردن، 500-400 تا جنگنده که تونستن موج عملیات پهپادی ایران رو تا حدی اینها به قول معروف سرکوب کنن و منهدم کنن. یعنی پهپادها رو در هوا زدن. اوکراینی ها روی زمین هنوز راه حلی پیدا نکردن. اوکراین که میگم یعنی ناتو، یعنی آمریکا، که از روی زمین بتونه 100%، 70% پهپادهای شاهد رو بزنه. 20-30% با رگبار رو افتادن دنبالش با ماشین و نمیدونم فلان دارن میزنن. اونم پهپادهایی هست که بیشتر اونهایی که زده میشه روسیه اینها رو میفرسته برای پیدا کردن شکاف‌های راداری، برای تست کردن رادارهاشون که اینها اینا رو میزنن، چون ارزانه میشه به عنوان یک تستر استفاده کنن. حالا آمریکا میخواد همینو برداره بیاد تو ایران. خب این یعنی چی؟ یعنی ایران و یارانش در محور مقاومت از این به بعد با پهپاد درگیر میشن. ایران رفته جنگنده خریده، خب با جنگندهاش میاد مبارزه میکنه. اما یمن، فلسطین، لبنان، عراق، محور مقاومتی که ما داریم، آیا اونها هم همه جنگنده دارن؟ آیا اونها میتونن با جنگنده هاشون با ما مقابله کنن؟ خیر. ببخشید، با اون پهپادهای شاهد مقابله کنن یا کپی شاهد مقابله کنن؟ خیر. پس این شاهدها، این پهپادها میشن یک سری موشک و راکت کروز نقطه زن، به این تبدیل میشن. و صداشون رو باور، نمیدونم حرکاتشون عجیب غریبه، شکست روحی سختی به مردم اون کشور میده. ما در اوکراین اینو شاهد بودیم دیگه. میخوان اینو تو محور مقاومت هم پیاده کنن. قطعا ایران که پهپادهاشو به روسیه صادر کرد یه سری ابزار داره که بتونه اینها رو کنترل کنه. باز هم اون ابزارها در تعدادی کم استفاده میشه. یعنی یک کشور وقتی صادرات تسلیحات داره، برای خنثی کردن تسلیحات خودش یک روشی داره. اونو ابداع کرده که تسلیحاتش داره صادر میکنه و اونو به دنیا معرفی میکنه. خب اینو ما داریم، اما در تعداد کم، در تعداد بالا جوابگو نیست. چیکار باید کنیم؟ راهش چیه که بتونیم ایران اینو دور بزنه، محور مقاومت دور بزنه؟ راهش جنگ تهاجمیه. یعنی شما اگر منتظر باشید دشمن به شما حمله کنه، کلات پس معرکه است. و حداقل در بهترین حالت من میگم که اگر غافلگیر نشی اینه که شما پهپاد بفرستید جنگ پهپادی گسترده در کشورهایی مثل عراق، سوریه، اسرائیل، جایی مثل فلسطین اشغالی رخ بده. باز آمریکا سر جاش نشسته داره به قول معروف تخمشو میشکنه. چیکار باید کنیم؟ باید ایران هسته‌ای بشه دوستان. بازدارندگی هسته‌ای باعث میشه بسیاری از این تهدیدات از جنبه خاصش عبور کنه، نهایت بشه تهدید عمومی. یعنی چی؟ یعنی اگر حمله‌ای هم انجام میشه در حد محدوده. که اگر هسته‌ای بشه ایران، خیلی از این حملاتی که میخواد انجام بشه بهانه‌اش از بین میره. ایران هسته‌ایه و میگن ایران رو اسرائیل میزنه، تعارفی نداره میزنه. وقتی با بمب هسته‌ای تاکتیکی میشه استفاده کرد، با یک تیر موشک کار 50 تا موشک انجام بدید، 100 تا موشک انجام بدید، چرا باید به هزینه کنی 100 تا موشک پیشرفته خودت رو شلیک کنی؟ یه دونه‌شو شلیک میکنی، یک موشک به قول معروف موافق صد خاصتو شلیک میکنه، اون سر جنگی هسته‌ای تاکتیکی میزنه، یک پادگان رو نابود میکنه، تمام. سلاح کشتار جمعی هم حساب نمیشه، یه بخش محدودی میزنه. خب این کار باید اتفاق بیفته. یا نه بیای تهاجمی، قدرت مانور، قدرت زمینی، محور مقاومت رو فعال کنی. دیگه راهی نداری بمونی نگاه کنی فقط موشک شلیک کنی. ببینید در گذشته راکت، موشک، پهپاد، این سه تا ابزار ارزان قیمت محور مقاومت بود، علیه آمریکا و اسرائیل استفاده میشد. اینها میموندن، میخواستن چه غلطی کنن؟ با جنگنده مثلا اسرائیل میومد حمله میکرد به یمن یا به عراق یا جای دیگه، تموم میشد میرفت. چند تا اصلا چقدر میتونست حمله کنه؟ دیدیم دیگه تو 2 سال گذشته. اما هر روز یمنی موشک میزد، هر روز پهپاد بلند میکرد.
چرا؟ چون دیگه هزینه نیروی انسانی خلبان رو نداره، نگران سقوطش نیست، نگران هزینه‌های سنگین جنگنده ها نبود. حالا اگر دشمن شما همین رو برداره استفاده کنه، دیگه حالا اسرائیل و آمریکا هر روز میان یمن میزنن، همونجوری که یمنی ها میزنن و تاباوری مردم میاد پایین. چیکار باید کنیم؟ باید نذاریم این اتفاق رخ بده. اینها در منطقه بتونن چنین جرأتی پیدا کنن نیروهاشون رو به صورت ارزان قیمت تسلیحات وارد کنن یا اینجا ذخیره داشته باشن، اسرائیل دستش به تسلیحات ارزان قیمت برسه. این اتفاقی که آمریکایی‌ها رقم زدن یعنی اینکه اینها در اوکراین، یعنی جنگ روسیه و اوکراین، جنگ ایران و اسرائیل در منطقه غرب آسیا و به زودی جنگ چین و چند تا کشور دیگه میخوان تهاجمی عمل کنن. آمریکا قبلا ترامپ رفت به سمت اینکه بیاد ارتش و صنعت نظامی خودش رو نهادینه کن، تغییر بده به سمت تسلیحات ارزان قیمت، اقتصاد خودش رو به یک اقتصاد نظامی تبدیل کنه. خب اومد این کارها رو انجام بده، نتونست، یعنی به خاطر مشکلات زیاد، وقت بره، زمان بره، نمیرسه. سریعا رو آورده به حالت استفاده از تسلیحات ارزان قیمتی که در دستش هست تا اونها آماده بشن. یعنی جنگ میخواد تو منطقه ما رو گسترش بده. اگر بشینیم نگاه کنیم، اگر بذاریم 4 تا امثال حسن روحانی در داخل ایران پالس ضعف بفرستن، حاکمیت چه تعارفی با این آدم داره؟ خب چرا اینو محاکمه نمیکنه؟ چرا جواد ظریف محاکمه نمیشه؟ اصلا طرفدارم داشته باشه، وقتی محاکمه بشه میخواد چه اتفاقی بیفته؟ طرف جرم کرده، مجرم، همین الان داره خیانت میکنه، پالس ضعف میفرسته، خودش حرف میزنه، خودش هم نظر تیم رسانه‌اش دارن فیلمای قدیمیشو پخش میکنن. نباید بذاریم این اتفاق بیفته. این پالس ضعف یعنی این پهپادها در آسمان ایران پرواز خواهد کرد و همین جونورها، همین امثال حسن روحانی و جواد ظریف و تیم لیدرهای رسانه‌ایش میان میگن آقا شما پهپاد دارید به دست دشمن که علیه خودمون استفاده بشه. همون موقع این حرفو میزنن. اونایی که تا امروز میگفتن این مسخره است و نمیدونم اسباب بازیه، اون زمان میان میگن آقا ببین چه سلاحی دادی به دشمنان ما ایران. همین امثال زیبا کلام هایی که نون این مملکت خوردن، نمیدونم حقوق استاد دانشگاهی گرفتن، چرت و پرت میگن. جرأت نداره مردک بگه انگلیس بده. جرأت نداره حتی در حالت نمایشی بعدش برو تیمم کن، غسل کن، نمیدونم برو توبه کن، سجده توبه کن، زنگ بزن سفارت به پای سفیر بیفت. این کارو حاضر نیست انجام بده. یعنی میگه گفتن این کلمه که انگلیس بده گناهش خیلی بیشتر از اون توبه‌ای که من میخوام بکنم. خدای زیبا کلام ارحم الراحمین نیست. خدای زیبا کلام انگلیس، لندن مقدس، ارحم الراحمین نیست. یک اشتباه رو نمیبخشه. همین دلیل جرأت نداره بگه، پاشو رو پرچم نمیذاره. امثال اینها زیادن توی این مملکت و فکر نکنید. اکثرا هم شرکت‌های نجومی دارن، شرکت هلدینگ دارن، هلدینگ‌های بزرگ دارن و این پول‌هایی که دارن گیرشون میاد بابت حضور سیاسیشونه. یعنی اگر حضور سیاسی نبود لگد ماتحتشون زده میشه دادگاه. برای اینکه این حضور حفظ کنن نیاز دارن بحث مذاکره پخش بشه و چیزای دیگه مطرح بشه. حالا نمیخوام طولانی کنم تحلیلو. آمریکایی‌ها اینا رو آوردن منطقه ما، ایران باید باشون مقابله کنه. باید از طریق 2 تا راه حل، یکی حالت تهاجمی، دوم استفاده از تسلیحات و به قول معروف جنگ افزارهای جدیدی که اینها ندیده بودن قبلا به صورت پهپاد یا چیزهای دیگه، و اونم برید خنثی کنید مراکز پهپادیشون رو، اصلا تعارف نداشته باشه اونها حمله کنن. یعنی ایران باید تهاجمی وارد عمل بشه. اگر بمونیم 50 تا 100 تا پهپاد بیاد، حالا شما شاید جنگنده‌هاتو بتونه 30 تاشو 40 تاشو بزنه، 10 تاش میاد رو شهرهاشون رد میشه و برخورد میکنه. ایران خیلی گسترده است، جغرافیای وسیعی داره. محور مقاومت ضربات سنگینی خواهد خورد اگر به موقع وارد عمل نشه. باید بحث انرژی هسته‌ای بذاریم کنار، بریم سراغ سلاح هسته‌ای. ان شاءالله این اتفاق رخ بده، این مطالبه باشه. خب بیشتر از این وقت شما دوستان رو نمیگیرم. خیلی ممنون. تحلیل مهمی بود، خبر مهمی بود در واقع. این اعترافی که غربی ها کردن، آمریکایی ها کردن که سلاح ایرانی ها مهمه و قابل استفاده هست، یعنی که روی نیروی نظامی شما به قول معروف دارن حساب میکنن و اینو رسانه‌ای کردن. از این به بعد نوع جنگشون فرق خواهد کرد، جنگ روانیشون فرق خواهد کرد. آیا ایران در بخش جنگ روانی آماده هست برای چنین چیزی یا نه؟ یا نه 4 تا برادرزاده خواهرزاده شده کارشناس و نمیدونم مشاور داره خود اولات به فرمانده میگه، به معاون میگه، نمیدونم به وزیر میگه به عنوان راهنمایی، و تهش میشه اون چاه ویلی که قبلا بود تو بخش جنگنده ها. مثلا حتما نیاز داریم جنگنده هامون بیان وسط نیرو هوایی، بعد اون پوشش قبلش و حفاظتیشو بذاره کنار، جنگندان در آسمان ایران پرواز کنن، مردم اینها رو ببینن، دلشون گرم بشه. چرا نمیذارید مردم این داشتهاتون رو ببینن؟ آقا غربی که خبر داره، عکسشو داره، فیلمشو داره، تعدادشو داره،
تو هستی که مخفی کردی، مردم دارن میترسن، مردم دارن دچار دلهوری میشن، میگن آقا دروغ و راست نیست و جنگ روانی شدیدی روش هست. چه اصراری هست که میگین مردم نباید تعداد جنگنده رو بدونه؟ مگه چی میشه؟ کجای دنیا چنین چیزی هست که شما از خودتون ابداع کردین؟ غیر از اینه که اون کسی که داره این حرفو میزنه یه مرضی تو دلش هست یا کارشناسی بهش مشاوری داده. یه جایی به بعد دیگه تاریخ تغییر کرده، شیوه جنگ تغییر کرده. یه دوره بله نظم جهانی بود، ایران تحریم بود، تحریم‌های همه جانبه بود، ما نباید لو میدادیم سلاح از کجا خریدیم، میومدن مسیر رو میبستن. امروز که اتحاد شرق شکل گرفته که اتفاقا باید علنی کنیم مردم دلشون گرم بشه. چی بگیم والا به قرآن. خیلی ممنون از پیام‌های خوبی که دارین میدین، از اخبار و خبرهایی که برام میفرستید در کانال تلگرامی. حتما عضو کانال بشین. تو بخش توضیحات اون لینک کانال تلگرام ایتا هست. تشکر میکنم از دوستانی که از کانال حمایت کردن، حالا هر جوری که خودشون میدونن. اونجا لینک پیپل هم هست. و یه نکته کوچیک هم خدمت دوستان میگم. ببینید من دارم با موبایل فیلم میگیرم. برخی از دوستان انتقاداتی که داشتن بابت اینه. موبایلم از جلو دارم میگیرم، یعنی دوربین جلوش هست و دوربین پشت حجمش خیلی میره بالا. دوربین جلو همین میشه نزدیک 4 گیگابایت، یه فیلم مثلا 20 دقیقه 30 دقیقه. و کنارش صفحه نمایشه، اون نوری که توی عینک میفته اینا بابت صفحه نمایش موبایل هست و حالا نوری که روی به قول معروف پروژکتور که اینجاست. خب اینو خواستم خدمتتون عرض کنم. مانیتوری چیزی نیست که حالا دوستان میگفتن مانیتور رو خاموش کن، اینا نه، اینا نیست. و صدای فنی هم که میشنوید فن خود نوره، یه فنی داره که گرم نشه، LED ها. اینو خواستم در جریان باشید. فعلا امکاناتمون همینه، ان شاءالله بتونیم با حمایت شما بتونیم دوربین خوبی بخریم و این مشکلات هست. حالا گاهی من نگاهی تصویر این بر می‌کنم، تصویر صورت خودمه که ببینم عیب و ایرادی نیست که همه سر تو با عیب و ایراده. خیلی ممنون تا اینجا با ما همراه بودید. ممنونم از نظرات خوبتون. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.